درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر طالبی نژاد گرامی هستم بعد از مدت‌ها در مورد یک موضوع جدید، یک موضوع بسیار بسیار مهمی که به نظر من موضوع بسیار مهمی است که از تمام رسانه‌ها به نوعی میتونم بگم پاک شده. اصلا راجوش همه رسانه‌ها روشون کردن اون طرف، یعنی از مثلا BBC فارسی، ایران اینترنشنال، شبکه خوب من و تو، حتی کانال های یوتیوبی که به طور روزانه گزارش میدن از موضوعات مختلف مثل کانال کوچه پوچه و اینا، همه کاملا اصلا یک کلمه راجع به این موضوع صحبت نکردن و موضوع بسیار بسیار مهمی است، موضوع جاسوسی فناوری از آمریکا به ایران برای سپاه، برای ساخت تکنولوژی ساخت پهپادها و موشک‌های هدایت شونده است و میریم پیش دکتر طالبی نژاد گرامی تا بیشتر مطلع بشیم از این پرونده و این موضوع. دکتر جان درود بر شما. درود آقای نریمان، خوشحالم که بار دیگه امکان تهیه یک برنامه رو پیدا کردیم و همینجا دلم خواهد از این فرصت استفاده کنم و درودم رو به تمامی مردم ایران، خصوصا شیرزنان و رادمردانی که ما رو به ایران دیدن افتخار کردن برسونم. عنوانی که برنامه‌ای که ما داریم در موردش صحبت میکنیم اینجا، مسئله تحت عنوان چگونه اعمال رژیم خامنه‌ای به علت بی‌کفایتی دولت‌های دموکرات آمریکا فناوری هدایت خودکار پهپاد موشک رو به صورت غیرقانونی از آمریکا به ایران منتقل کردن و از محاکمه و مجازات می‌گریزند. با توجه به فنی بودن این مسئله، من در این ارائه همچنین یه مروری میکنم به فناوری استفاده از سیستم‌های جهتیاب ماهواره‌ای برای کنترل سیستم‌های خودکار الکترومکانیکی. قبل از اینکه من شروع کنم، برای کسایی که با من آشنا نیستند یا چند برنامه‌ای که حدود 2 سال قبل در زمینه هرم آزادی با آقای نریمان داشتیم رو ندیدند، جا داره که من مروری از پیشینه فنی و علمی بدم، به خاطری که در این ارائه اولا در یک جاهایی من مسائل فنی رو بهش صحبت خواهم کرد و در یک جایی هم اظهار نظر خواهم کرد. برای این جا داره که بیان بکنیم که چه مبنایی برای این اظهار نظرها وجود داره. من دیپلم ریاضیمو توی تهران گرفتم، کارشناسیمو توی طراحی مکانیک از دانشگاه آریامهر یا شریف فعلی گرفتم، کارشناسی ارشد توی سیستم دینامیک و کنترل از MIT، دکترا در دید مصنوعی رباتیک از پژوهشکده AI یا هوش مصنوعی MIT، فوق دکترام توی انستیتوی رباتیک و سیستم‌های هوشمند کانادا. بیش از 20 ساله که من کار تحقیق و توسعه مهندسی دارم انجام میدم در MIT. بیش از 6 سال مدیریت یک مؤسسه کاملا غیر انتفاعی و کاملا مجانی به عنوان مؤسسه به نام مرکز علمی شیرین رو در ایران داشتم. بیش از 10 ساله که کار تدریس مهندسی در MIT انجام میدم و همچنین مدیر و مسئول شرکت نوآوری‌های مهندسی آلایدا هستم که خدمات تدریس، تحقیق و توسعه رو در زمینه‌های مختلف مهندسی ارائه می‌کنه. تخصص من در زمینه رباتیک، دید مصنوعی، طراحی کنترل سیستم‌های الکترومکانیکی، الکترونیک، کامپیوتر، برنامه‌نویسی کامپیوتری، محاسبات کامپیوتری، مسائل علمی مهندسی و همچنین پروژه‌های کاربردی مایکروکنترل‌ها که نقش بسیار مهمی توی این ارائه داره. شروع می‌کنم با روندی که اتفاق افتاد. این روند اخبارش در 13 دسامبر سال 2024 شروع شد، اواخر سال قبلی میلادی، که یک حکم جلب محرمانه مهدی صادقی و محمد عابدینی توسط قاضی اداری فدرال دونالد کابل در بوستون صادر شد. به دنبال اون دادستان اداره قضایی فدرال جاشوا لوی یک گزارش مطبوعاتی عمومی رو برگزار کرد و در این زمینه صحبت کرد.
توی 16 دسامبر مهدی صادقی توی محل سکونتش که در شهر نیتیک ایالت ماساچوست بودش دستگیر شد و یه خانه بزرگی رو که در اونجا داشت توسط FBI تفتیش شد. در اینجا اشاره کنم که با FBI آشنا هستید، ولی نکته‌ای که اینجا میخوام بیان بکنم که FBI زیر نظر سازمان قضایی فدرال آمریکا یا جاستیس دپارتمان هستش و یک چیز پلیس محلی نیستش. اینها از اداره مرکزی قضایی آمریکا و تحت نظر رئیس جمهور دستور میگیرن که چه بکنن و چه نکنن. در امریکا وقتی که یک نفر متهم میشه در یک پرونده جنایی، واقعا فرض رو بر این گذاشته میشه که این فرد بیگناهه مگر اینکه محکومیتش کاملا ثابت بشه. و در این روند وقتی پرونده جنایی هستش، دولت به طور مجانی یک وکیل رو در اختیار اون فردی که متهم شده میذارن. در این زمینه خاص خانم جسترال که یک وکیل بسیار با تجربه جنایی هستش به طور مجانی از روز اول در اختیار مهدی صادقی توی بوستون گذاشته شده. در 19 دسامبر صادقی آبدینی توی دادگاه فدرال آمریکا توی بوستون به ریاست قاضی اداری دونالد کبل متهم به نقض جنایی قوانین آمریکا شد. و این عکسی که دارید می‌بینید صادقی در سمت راست و آبدینی توی سمت چپ هستند. اتهاماتی که بیان شد برای دستگیری اینها این بود که مهدی صادقی زمانی که توی شرکت آنالوگ دیوایسز توی ایالت ماساچوست مشغول به کار بوده، به آبدینی کمک میکنه که به صورت غیرقانونی فناوری قطعات ممنوعه آمریکایی رو دریافت بکنه و به ایران منتقل کنه. داستانه میگم که فناوری که آبدینی از طریق صادقی به دست آورده بود همون نوع از قطعات الکترونیکیه که توی سیستم هدایت پهپاد انتحاری برخورد کرده به پایگاه نظامی آمریکا در اردن که به نام برج 22 معروف هستش و در تاریخ 28 ژانویه سال 2024 اوایل سال قبلی میلادی بیش از یک سال پیش شده بود و باعث شد چند نفر از این نظامیان کشته بشن و تعداد زیادی زخمی بشن. اون زمان اخبار در این زمینه بسیار بیرون اومد، خانواده‌ها این کشته شده‌ها بسیار صحبت کردن توی تلویزیون‌ها و داستان این بود که یک گروهی به نام مقاومت اسلامی عراق که گروه شیعه تروریستی وابسته به رژیم خامنه‌ای هستش با یه پهپاد انتحاری شاهد 101 پی به این پایگاه حمله میکنن و 3 نفر از این نظامیان رو میکشن و 40 نفر هم مجروح میشه. بعد پایگاه نظامی که تحت عنوان برج نظامی 22 بهش اشاره میشه کجاست و چه اهمیتی داره؟ این پایگاه دقیقاً در یک نقطه دورافتاده‌ای در سر نقطه مرز سوریه، اردن و عراق قرار داره و جایی هستش که دسترسی به صورت عادی بهش آسان نیستش. اطرافش کاملا بیابونه همونطور که در این تصاویر ماهواره‌ای دارید می‌بینید و بنابراین حمله کردن به اون کار هستش که انجام شده توسط پهپاد به این دلیل بسیار بخصوص. چند روز بعد یعنی در 2 فوریه سال 2024 اجساد این 3 سرباز کشته شده رو به پایگاه هوایی اندروز منتقل میشه و توی این پایگاه بایدن همسرش و همچنین وزیر دفاع امریکا حضور پیدا میکنه. بایدن به مماشات کردن با رژیم بسیار معروفه، ولی عجیب این هستش که در کنار وزیر دفاع بی‌کفایتش لوید آستین ابلهانه میگه که ما نمیخوایم در همون روز نمیخوایم جنگی رو با ایران شروع کنیم، ولی واقعیت این هستش که ایران مدت هاست که جنگ رو با آمریکا شروع کرده بود و این فقط یک نماد دیگه ایش بود. اشاره کردم به لوید آستین که یک فرد بی‌کفایتی هستش که واقعا به دلیل زدوبندهایی که دموکرات ها دارن و
دارن و همچنین سیاه‌پوستانش وزیر دفاع بایدن شد. همونطور که توی این عکس دارید می‌بینید در اون روز این فرد در اون چند دقیقه‌ای که منتظر بود توی فرودگاه با کمک یک عصا چند دقیقه سر پا ایستاده. واقعا این منو یادم میاره به فیروزآبادی، اون سردسته بسیجی‌های خپلی که همیشه با عصا این برام برمی‌رفتش. وقتی که یک رئیس جمهور جدید میاد سر کار در این زمینه، وقتی که ترامپ سر کار اومد، معمولی نیستش که وزیر دفاع رو عوض کنن، ولی از همون روز اول ترامپ وزیر دفاع جدید خودش رو پیت هگزت رو معرفی کرد که جالبه اینکه که توی این عکس‌ها دارید می‌بینید مداری با شخصیتش آشنا میشید، در جالبه اینکه یک خلبان نیروی هوایی امریکاست. و همچنین این فرد از نظر زندگی شخصی و اجتماعیش هم فرد جالبی هستش. مثلا توی این عکس دارید می‌بینید که این فرد 7 بچه داره، 7 بچه‌های سال، با لباس ورزشی صبح زود زمان یادبود حمله به برج دوقلوها توی نیویورک حاضر میشه و توی عکس سمت چپی اون رو میبینید زمانی که در ارتش در نیروی هوایی توی عراق خدمت میکرد و اینجا داره با یکی از شهردارای عراقی داره صحبت میکنه. و همچنین علاقه و دلبستگیش با آمریکا تو اون عکس پایینی و پرچم آمریکا در کتش واضح هستش. برمیگردیم به پرونده. توی 19 دسامبر سال 2024 دادگاه قاضی اینریا تالوانی رو مسئول این پرونده میکنه. همینجور لازم بیان بکنم که اون اول گفتم که یک فرد دیگه‌ای به نام دونالد کاپا مسئول چند تا حکم بازداشت و اولیه رو صادر کرد. در دادگاه آمریکا یه پرونده‌ای وارد دادگاه میشه، یک قاضی که به اون میگن ماجستریت جاج کارهای نسبتاً اداری قضایی و حکمای نسبتاً ساده رو اعمال میکنن، اما فردی که مسئول رسیدگی و محاکمه این پرونده میشه یک قاضی‌های اصلی هستند که در این زمینه اینریا تالوانی قاضی اصلی این پرونده است. اتهاماتی که صادقی آبدینی توی دادگاه فدرال به اون محکوم شدن این هستش که بر اساس شواهدی بود که از بررسی لاشه پهپاد منهدم شده توی برج 22 نظامی آمریکا به دست اومده بود. هم در این عکس‌ها دو تا چیز می‌بینید. عکس سمت چپ هستش که اون برد جعبه الکترونیکی هستش که از اون پهپاد به دست آوردن و سمت راست یک جعبه الکترونیکی هست، یک شرکتی به نام صدرا، مخففش هستش و همچنین به انگلیسی STRA میسازه و به سپاه میفروشه برای هدایت پهپاد و موشک. البته در نظر داشته باشید این صدرا با اون صدرایی که خیلی توی اخبار میشنویم متفاوت هستش. اون صنعت دفاع دریایی ایران هستش، ولی این صدرا با اون متفاوت هستش. توی 20 دسامبر 24 دولت کریستینا کلارک رو دادستانی میکنه که مسئول رسیدگی به این یا پیش بردن این پرونده میشه از طرف دولت. توی 19 دسامبر، یعنی همون روزی که دستور متهم شدن این افراد در دادگاه منتشر میشه، رژیم خامنه‌ای یک خبرنگار 29 ساله ایتالیایی رو به نام سیسیلیا سالا رو توی تهران به اتهام جاسوسی دستگیر و زندانی میکنه. و چند روز بعد از 3 هفته رژیم خامنه‌ای اون خبرنگار ایتالیایی رو بعد از 3 هفته زندانی کردن آزاد میکنه، پس اینکه قول میگیره از ایتالیا برای آزادی آبدینی که توی میلان ایتالیا دستگیر شده.
و همونطور که دولت ایتالیا قول داده بود در این معامله کثیف با رژیم گروگانگیر خامنه‌ای محمد آبدینی رو آزاد میکنه و به ایران برمیگرده. جا داره در اینجا بیان بکنیم که بهای حماقت یک افرادی مثل سیسیلیا سالارو که به عنوان یک خبرنگار آزاد برای کسب اعتبار میرن به کشورهای مثل ایران و همچنین باجدهی نخست وزیر ایتالیا جورجیا ملونی به خامنه گروگانگیر و همچنین بیکفایتی دولت بایدن بزدل رو واقعا مردم ایران در این زمینه دادن با آزادی جنایتکاری به نام آبدینی که بیان میکنم چرا یک چنین فردی واقعا جنایتکار هستش حتی از نقطه نظر مردم ایران. و حالا باید متوجه بشید که بعضی وقتها که میبینید آمریکایی متهم جنایی رو توی کشورهای خارجی توسط سیا دستگیر میکنه داخل گونی و میفرسته آمریکا، علتش آگاهی از یک چنین مسائلی هستش که در دنیای سیاست اتفاق میفته. اشاره کردم به روند مماشات کردن بایدن رو در قبال رژیم خامنه‌ای. توی ارائه قبلی یه مقداری به طور مجزا به اینها اشاره کردم، ولی خب یک تصویر بهتری پیدا بکنیم که چه اتفاق افتاده از راه دور که نگاه کنیم از زمانی چه اتفاق میفته. ببینید توی تاریخ 28 ژانویه این پهپاد برخورد میکنه برج 22، یک تعدادی کشته میشن، یک تعدادی زخمی میشن. حدود یک سال بعدش توی 5 نوامبر انتخابات ریاست جمهوری آمریکا اتفاق میفته. 6 نوامبر معلوم میشه که ترامپ برنده انتخابات هستش. 13 دسامبر یعنی چند هفته بعدش دستور جلب مهدی صادقی و محمد آبدینی توسط قاضی فدرال صادر میشه. 16 دسامبر دستگیر میکنن این افراد رو. 19 دسامبر متهم میشن به جنایت. همون 19 دسامبر زندانی میشه اون خبرنگار ایتالیایی. 8 ژانویه آزاد میشه. 12 ژانویه محمد آبدینی رو توی ایتالیا آزادش میکنه. ببینید همونطور که بعداً بهش اشاره خواهم کرد، اینکه چه کسی یک چنین جنایتی رو مرتکب شده، چه کسی پشت این پهپاد بوده، بعداً بیشتر توضیح خواهم داد. خیلی کاری هستش که خیلی سریعتر میتونست مشخص بشه، اما حدود 1 سال طول میکشه. دولت بایدن حدود 1 سال صبر میکنه و اون رو فقط زمانی دست ارائه این پرونده آشکار شدنش و همچنین دستگیری میکنه که مطمئن ترامپ داره میاد سر کار و افتضاح بیشتری خواهد شد اگر این کار رو نکنه. سپاسگزارم از وقتتون و تاییدی بعد. بدرود. خب حالا که ما تا حد لازم در مورد روند کنترل و هدایت خودکار سیستم الکترونیک می‌دونیم، خب برمیگردیم به بقیه داستان پرونده آمریکا. دو مرتبه قبل از که کاملا وارد بشم یک توضیحاتی میدم در مورد چیزهایی که توی اون پرونده بهش اشاره میشه. یکی از این شرکتایی که پرونده بهش اشاره میشه شرکت صنعت دانش رهگویان افلاک هستش که اختصاری انگلیسی بهش SDRA میگن. البته دو مرتبه بعض وقت میگن SADRA و اون غلط هستش، به خاطر اون صدر چیز دیگه هستش. این در سال 2011 این تاریخ رو یادتون بیاد، بعداً بهش اشاره میکنم، تاریخ بسیار مهمی هستش. توی تهران تأسیس میشه. مؤسسش همون محمد آبدینی هستش که مدیرش هم هستش و در حال حاضر یا در آخرین اطلاعات لازم حدود 32% سهام کارخونه داشت. کارش فروش سخت افزار و نرم افزارهای کار اصلی قبلش. البته هم الان وبسایتشون رو پالایش کردن و به این چیزا اشاره نمی‌کنن، اما کار اصلیش سخت افزار و نرم افزارهای مسیریابی ماهواره‌ای.
محصول اصلی این شرکت سیستم مسیر و مقصدیابی هستش که بهش عنوان سپر دادن و عمدتاً برای پهپاد و موشک ازش استفاده میشه. خریدار اکثریت محصولات این شرکت از سال 2019 تا سال 2023 به نیروی هوایی سپاه پاسداران یا منجز IRGC بوده و شروع فروشش به سپاه از سال 2014 شروع میشه. دو مرتبه این تاریخ رو یادتون باشه، 2014 بهش اشاره خواهم کرد که چه اهمیتی خواهد داشت. این شرکتی است توی ایران، رقم هایی که اینجا اشاره میکنم دلار آمریکایی هستش که در سال 2021 $1,000,000 درآمد داشته. این درآمدش در سال 2022 به $7,000,000 میرسه و دو مرتبه اون زمانی است که جنگ اوکراین شروع میشه. تارماش این هستش، البته به همتی که اشاره کردم پالایش شده، اگر برید اونجا چیز پیدا نخواهید کرد، ولی خب جا برای که بیان بکنید. یک شرکت دیگه ای هست به نام تاسیپ موشن. این شرکت تاسیسش توی ماساچوست آمریکاست توی سال 2015. مدیر و مؤسسش مهدی صادقی هستش، اعضاش مهدی صادقی هستن و 2 شخص دیگه، اما تمامی اینا شهروند آمریکا هستن. کاری که ادعا شده انجام میده این شرکت تخصص در وسایل پوشیدنی ورزشی هستش. محصولی که ادعا میشه میخواست تولید کنه ساخت وسایل مجهز به حسگر کنترل حرکت. دو مرتبه این کنترل حرکت یادتون میشه خواهم گشت. در اوت سال 2016 مهدی صادقی با یه نفر دیگه از این افراد میرن به ایران مسافرت میکنن و یک تقاضای وام $790 میلیون رو از بنیادی که بنیاد نخبگان ایران هستش برای تأسیس یک شرکت خواهری توی ایران و انتقال فناوریش انجام میدن و توی فوریه سال 2017 بخشی از این پول رو دریافت میکنن. شرکت خواهری رو که اشاره شد جناب آقای صادقی میخواد ایران تأسیس میکنه و اسمش میذاره شرکت ویرا فناوران ایران. تأسیسش توی تهران در سال 2016 انجام میشه. مدیر و مؤسسش مهدی صادقی هستش، اما بعدی که دستگیر شده و هم الان توی امریکا در زندان هستش. کاری که ادعا شده میخواد انجام بده که سامانه ساخت الکترونیک پوشیدنی هستش و محصول ادعا شدهش هم ساخت وسایل مجهز به حسگر برای کنترل حرکت هستش. دو مرتبه اشاره میکنم که این توی سال 2016 اون وام $790,000 رو میگیره از بنیاد ناخبگان. برای کسایی که توی خارج دارن 790 میلیون دلار یا $1,000؟ $790,000 معذرت. سپاس از تصحیح. یک بنیادی هستش که کسایی که دانشجو هستن میان اینجا و الاخر یا از سفارات الاخر باشون تماس میگیرن به عنوان بنیاد ملی نخبگان یا که زیر نظر رئیس جمهوری انجام میشه و اسم انگلیسی نشنال الیت فاندیشن هستش. ببینید که این شرکت ها یا این مؤسسات که تحت این پوشش وارد میشن یک چنین ارتباطاتی دارن. اگر پس فردا توی اخبار میشنوید که اینها رو تحریم کردن، بدونید که اینها از کجا اگه تحریم نشده باشن. خب برمیگردیم به یک شرکت دیگه، شرکت ایلو موو. یه شرکت پوششی قلابی بودش که فقط برای فریب دولت و شرکت آمریکایی ایجاد میشه. در سال 2019 در سوئیس مدیر و مؤسسش همون مهدی عابدینی هستش که دستگیر میشه توی میلان و آزاد میشه برمیگرده ایران. آدرسی که برای این شرکت میدن یه آدرس آزمایشگاهی توی دانشگاه لوزان سوئیس هستش. کاری که ادعا میکنه که انجام میشه سیستم‌های مایکرو الکترومکانیکی و نرم افزار هستش. محصولی که ادعا میکنه انجام میده ساخت بردهای ارزیابی، برد ارزیابی که الان میدونید چیه و تولید نرم افزارهای ارزیابی هستش. برگردیم به پرونده. خب هم الان این چیزا میبایستی خیلی براتون قابل درک باشه. اتهامش توطئه هستش برای نقض آمرانه قوانین جنایی قوانین آمریکا که منجر به قتل شده. سن این فرد 42 ساله، شهروند ایرانی آمریکایی ساکن نیتیک آمریکا نزدیک بوستون هستش.
مدرک کارشناسیش رو تو مهندسی الکترونیک از دانشگاه تهران میگیره، دکترای مهندسیش رو تو الکترونیک از دانشگاه میشیگان میگیره، مدیر و مؤسس شرکت تاسیت موشن هستش که به اشاره کردیم توی ماساچوست سال 2015، مدیر و مؤسس شرکت خارجی است که به اشاره کردیم توی تهران هستش. مهندس شاغل میشه در شرکت آنالوگ دیوایسز که در موردش صحبت کردیم توی نوروود ماساچوست از مارس سال 2019 تا دسامبر سال 2024 که بعد از رسوایی دستگیریش اخراج میشه. همواره همیشه آقای صادقی از کارهایی که عابدینی در صدرا انجام میده آگاه است. به طور خیلی به خصوص در 10 مارس 2022 توسط یه ایمیلی اطلاعات محرمانه قطعات ATI رو برای عابدینی میفرسته و از شرکت ایلوموف توی سوئیس برای رسوندن قطعات سری آمریکا به صدرا استفاده میکنه. حداقل از اوت سال 2018 توی ارسال قطعات شرکت آنالوگ دیوایسز به صورت غیر قانونی به ایران و از طریق صدرا مشارکت داشته. آقای محمد عابدینی به بار دیگر محمد عابدینی نجف آبادی اتهامش رسوندن تجهیزات به سازمان تروریستی سپاه هستش که منجر به قتل شد. سنش 39 ساله، شهروند ایرانی سوئیسیه، دکترای الکترونیک از دانشگاه شریف داره، فوق دکتراش رو توی لازان سوئیس میگیره. مدیر و مسئول یا میخواسته بگیره، نمیدونم که گرفته یا نه، مدیر و مسئول شرکت صنعت دانش رهبویان افلاک صدراست توی تهران در سال 2011. در سال 2014 زمانی که دانشجو هستش توی دانشگاه شریف تلاش غیر موفقی میکنه برای گرفتن قطعات حساس الکترونیکی از آنالوگ دیوایسز تحت پوشش این که من نیاز دارم اونها رو برای انجام تز دکترام در رباطی. 2 مرتبه به این تاریخ 2014 توجه کنید، به این خواهم برگشت. بین سالهای 2016 تا 2018 دریافت غیرقانونی قطعات آمریکایی رو با حقه آدرس دانشگاهی در سوئیس دریافت میکنه. در ژانویه سال 2016 با دروغگویی به مسئولان فرودگاه ژنو برای بردن قطعات غیرقانونی به ایران استفاده میکنه. شرکت ایلوموو رو در سوئیس در سال 2019 برای پوشش رساندن قطعات به ایران تأسیس میکنه. مشاور سازمان تحقیقاتی جهاد خودکفایی نیروی هوافضای سپاه هستش بین سالهای 2019 تا سال 2021. از اوت سال 2018 مشارکت داشته در ارسال قطعات شرکت آنالوگ دیوایسز به طور غیرقانونی به ایران. کارهای اینها کارهای منفرد و جداگانه‌ای نبوده، به صورت نزدیکی با همدیگه همکاری دارن. برای مثال توی نوامبر سال 2018 قراردادی بین شرکت مهدی صادقی و شرکت محمد عابدینی برای خرید $250,000 سخت افزار انجام میشه. البته حالا اینا من وارد جزئیاتش در اینجا نمیشم، اینها فقط یه روندی است که اینا استفاده میکنن برای پولشویی، چون بالاخره مهدی صادقی برمیگرده اینجا میخواد پولا رو برگردونه. این روندی هستش که استفاده میشه برای انتقال اون پولهایی که از ایران گرفته شده، اون پولهایی که از اون بنیاد نخبگان گرفته شده و الی آخر. این جزئیاتش هست، کسایی که علاقمند هستن میتونن اینها رو سفر رو نگه دارند و اینها رو ببینن. ولی به هر جان کلام این هستش که تمام این روندها انجام میشه، همکاری نزدیکی وجود داره و کار اینها از یک طرف انتقال قطعات ممنوعه و تکنولوژی هستش از آمریکا به ایران و همچنین ارسال و الی آخر در آمریکا. بعد از اینکه آقای مهدی صادقی شرکت آنالوگ دیوایسز استخدام میشه، این روند به شدت افزایش پیدا میکنه به صورت بسیار بی‌شرمانه‌ای. توی سال 2019 استخدام میشه به عنوان مهندس سیستم‌های ریز الکترومکانیکی. توی 6 اوت 2019 عابدینی به خرج صادقی میاد توی سوئیس و برای این شرکت ایلوموف یک دامنه و ایمیل ایجاد میکنه برای که بتونه به آنالوگ دیوایسز بگه، با اینها تماس بگیره به صورت عادی. توی اوت 2019
صادقی که تو اون شرکت هستش به یه فرد دیگه تو اون شرکت با قلوفگویی در مورد آبدینی ناصادقانه اون تشویقش میکنه که با اون شرکت تشکیل بده. بالاخره اینها شرکت IDI با ایلوموو قرارداد ثابت تأسیس میکنن برای که جناب ایلوموو یا آقای آبدینی برای اینو قطعات بسازه، محیطای نرم افزاری درست کنه و الی آخر. به هر حال جان کلام هم 2 مرتبه به این ترتیب هستش که میگم جزئیاتش اینجاست، میتونید نگاه بکنید، ولی نتیجهش این است که آبدینی به این ترتیب تونست به صورت خیلی ساده فناوری‌های غیر عمومی و حتی محرمانه و همچنین قطعات حساس رو به صورت غیر قانونی به ایران برسونه. اشاره کردم به این قراردادی که آبدینی و ایلوموو با ADI یا آنالیتیک دیوایس تست میبنده توی اوت 2021 با کمک صادقی. زمانی که صادقی تو ADI هستش، آبدینی قراردادی رو با ADI میبنده به منظور پروژه ساخت برد ارزیابی. برد ارزیابی رو قبلا در موردش صحبت کردم که چی هستش. برای اینکه ارزیابی کنن حسگر اینرسی رو با اینها و آبدینی میاد همون نرم افزارهایی رو که کارکنای شرکتش توی سالها توی صدرا نوشته بودند میاد به ADI تحویل میده که حتی به صورت بسیار احمقانه‌ای لوگوی اون شرکت هم اینجاست. همونطور که توی این تصویر سمت چپ داره می‌بینی لوگوی شرکت صدرا توی اینجا باقی میمونه، یا حتی اسم اینها توی اینجا هستش. جالب هستش اشاره بکنیم به این حساسگرها و الی آخر که اینها چی هستن. خب این حساسگرها در سیستم‌های رهیابی، در یک سیستم‌هایی مثل موشک و همچنین پهپاد نقش بسیار اساسی دارن برای که شتاب خطی و سرعت دورانی رو مشخص میکنن. اون شرکت رو صادقی توی آمریکا درست میکنه تحت عنوان چمنم وسایل ورزشی الی آخر که بتونه به اینها نزدیک بشه. اینها میان برد ارزیابی رو میگه بیاین درست کنید، این تخصص داره برای که بتونن تکنولوژی بیشتر این حساسگرهای سرعت سنج رو بتونن به ایران منتقل کنن. یکی از ویژگی‌هایی که شرکت ADI از جناب آبدینی یا ایلوموو توی سوئیس میخواد که انجام بده که این نمایش خروجی‌های اینرسی رو که اون شتاب هستش و سرعت‌های دورانی رو بتونه توی پنجره‌های نمایش بده و دقیقاً آبدینی به صورت خیلی احمقانه‌ای دقیقاً همون چیزهایی رو که برای صدرا انجام داده بود با یک چنان تغییر بسیار کوچیک ظاهری، اون چیزی که در سمت راست می‌بینید دقیقاً نرم افزار صدرا هستش در تهران و اون چیزی که به ADI تحویل میده در سمت چپ هستش. خب هم الان یک زمان خوبی هستش که ما برگردیم به اون چیزهایی که هم الان به خوبی در موردش میدونیم. خب این گفتیم که دادستان اشاره میکنه که در آمریکا که ما لاشه بررسی شده که خورده به برج، ما اومدیم اینها رو بررسی کردیم. تو اون عکس سمت چپ حالا به صورت جالبی هست که ظاهرا دست نخورده هستش، اینها رو پیدا کردن. بعدم فهمیدن که شرکت مشابهی توی تهران داره مثل اون هستش و فهمیدن که این مدار سپهر هستش و مربوط به همین مداره‌ای هست که جناب آبدینی به از آمریکا میگرفت و از طریق سوئیس میورده ایران و میداده به سپاه و بعدم سپاه میذاشه روی پهپاد و موشک میفروخته اونجا و اینها میگن که خب اینها مربوط هستش. خب حالا برگردیم به کنار. ببینید این روند از اوایل سال 2024 که ژانویه تا دسامبر سال 2024 تقریبا 1 سال طول میکشه. همه الان با توجه به اطلاعاتی که دارید اگر نگاه کنید به این صفحه ببینید توی اینجا توی این صفحه توی بوردی که در سمت چپ میبینید که تراشه‌های زیادی هستش، ولی اون تراشه‌های اصلی یه تونه تراشه‌ای هست در قسمت سمت راست در بالا هستش که با توجه به تجربیاتی که شما با همانان باید پیدا کردید بتونید این مایکرو کنترلر است. اون چیزی رو که پایین اون داره دیده میشه هستش اون تراشه گیرنده ماهواره‌ای هستش و الی آخر. ببینید تمامی این تراشه ها اسم شرکت ها روش هستش. خب
و همچنین سریال نامبری روش هستش که براساس میتونن پیدا بکنن که اینو کی ساختتش، کی ساختتش. بنابراین برای اون پلیس های اف بی آی بدون شک یک کار یک هفته‌ای هستش، اگر یک روزه نباشه، که اینا بفهمن که اینا از کجا گرفته شده، کی فروخته شده، خریداراش کی هستند. و این مسئله 1 سال طول نمیکشه و قشنگ هم معلومه که اون شرکت کیه و اینها چند. اما این روند برای مدت 1 سال به تعویق میافته. فقط زمانی این چیزا آشکار میشه که ترامپ داره میاد سر کار. خب برگردیم به این که این سرقت فناوری پهپادی و ساخت اون چطوری شروع شد. باز هم اگر به سابقه تاریخی برگردیم، در سال 2011 اخبار میاد میاد بیرون که یک پهپاد آمریکایی رو که بعداً معلوم میشه QR-170 مال شرکت لاکهید هستش، توی کاشمر به زمین میشونند. داستان چی بودش؟ خب سازمان سیا اون زمان در افغانستان فعال بود. این هواپیماهای جاسوسی رو برای پیدا کردن افراد افغان و الی آخر طالبان و الی آخر داشت میفرسته بالای اونجا که بررسی کنن، اطلاعات جمع کنن الی آخر. یه دونه اینها به هر دلیلی مسئله خطا الکترونی خارج میشه و میره چنان طرفای ایران و توی کاشمر هم اینها رو میبیننش که داره پرسه میزنه در ارتفاع بسیار کم، یا چنان بندوسکاپی اطلاعی داشتن سر مرز میکشنش اینجا. خلاصه این رو میارنش پایین. خب اون تاریخ 2011 ای رو که بارها در این پرزنتیشن در این ارائه بهش اشاره کردم، زمانیه که اون پهپاد رو در کاشمر به زمین میرسونن. و سال 2014 ایران ادامه ما پهپاد بهتر از آمریکا درست کردن که این نگاه کنید چنان کپی همون لحاظ فیزیکی و الاخر. ببینید با توجه به اطلاعاتی که هم الان دارید پیدا کردید، میبینید که خب این پهپاد میارن پایین، کادر چنان دستگاه جعبه الکترونیکی باز میکنن، نگاه میکنن این مال کی هستش، کی درستش کرده، و از اونجاست که تمام داستانهای صادقی و آبدینی و الی آخر شروع میشه که اینا برای چی رفتن اونجا، چه کردند و الی آخر. در اینجا برمیگردم به پرونده و دادگاه. 14 ژانویه میشه، حدود 1 ماه بعد از دستگیری و الی آخر، دستگیری صادقی توی آمریکا. و وکیل جناب آقای صادقی که کارش مدافع و دفاع کردن از موکلش هستش، تقاضا میکنه که تا زمان محاکمه آقای صادقی رو آزادش کنن. اما خب بدون شک دادستان تقاضا میکنه که تا اون زمان نگهش دارن. و قاضی بیان میکنه که بسیار خب من تصمیم در این زمینه رو بعداً خواهم گرفت و بنابراین متهم رو در زندان نگهش میدارم. در این حد فاصل همسر خانم مهدی صادقی به قاضی دونالد کبل یک نامه می نویسه که البته چون اسم اصلی ایشون نرگس سادات تبریزی هستش. و جالب هستش که ببینید این فرد چنان فوق لیسانس کامپیوتر گرفته، دکترای کامپیوتر گرفته، مهندسی ارشد هستش توی شرکت مسفورک آمریکایی. فکر میکنم نمیدونم، ممکنه فکر کنم تا به حالم باشه. و خلاصه تو اون نامش من قریبا زیادی در میاره. از جمله بشر بیان میکنه که 2 پسر 3 و 7 ساله دارم، اینا در نبود پدرشون دچار ناراحتی روحی شدن، معلمشون میگن که بچه حالشون خوب نیست، این همسر خیلی خوب و مهربان بوده، با همه خیلی خوب هستش و الی آخر. 20 مارس میشه، 5 روز بعد قاضی با آزادی مشروط مهدی صادقی موافقت میکنه. چه کسی هست این قاضی؟ این قاضی اداری هستش، همون مجستری جاج هستش، همون کسی اول این پرونده رو علاوه اداری بررسی میکنه، آقای دونالد کبال هستش.
البته خب باید در نظر بگیرید توی آمریکا واقعا دادگاه هستش، حکم هستش، قانون هستش و اینا میگن به این دلیل ها الی آخر. خلاصه جناب دونالد کبل هم میگه با تقاضای آزادی ایشون تا زمان محاکمه با شرایط زیر موافقت میکنن. $100,000 وثیقه تضمین شده با ملک شخصی، تحت حصر خانگی قرار بگیره، پایبند الکترونیکی بهش زده بشه، اما خب اینا شرایطی بودش که وکیل دولت در اونجا میگه که نه، این اجرای این حکم رو که حکم آزادیش متوقف کنید تا ما 2 مرتبه تقاضای استیناف یا بررسی مجدد بکنیم. دادگاه وثیقه رو دریافت میکنه. قاضی دونالد کبل میگه بسیار خوب، 1 هفته بهتون وقت میدم که این کار بکنیم. در این حد فاصل قاضی اصلی وارد میشه و زمان بررسی تقاضای آزادی رو اعلام میکنه برای 1 آوریل سال 2025. 1 آوریل 2025 هستش. اون زمان من در این زمینه مطلع شدم و خودم شخصا توی دادگاه. یه اتفاق جالبی که میفته این هستش که حالا اینو بعداً بهش اشاره خواهم کرد. خلاص داخل دادگاه هستم و چیزای زیادی موند. این دادگاه شروع میشه اول دادگاه که یک خانم ایرانی که هم دوره آقای مهدی صادقی دانشگاه میشکن بوده به عنوان شاهد میاد و در دفاع از آزادی آقای مهدی صادقی صحبتی که در اینجا دارم میکنم کلمه به کلمه نیست، ولی فقط مفهوم ها رو خواهم رسوند. این که بیان کرد که آره من دانشجو بودم اونجا، ما توی انجمن‌های دانشجویی بودیم، 2 مرتبه تقاضای افراد رو جلب میکنن به انجمن‌های دانشجویی و این هر وقت که میمد آدم مهربانی بود، خوبی بود، ما رو میبرد خونهشون، مهمونی میداد، کلید خونهش رو داده بود دستمون و الی آخر. یه مدت میگذره، مثل خیلی از این دانشجویان از ایرانی اومده و این خانم محجبه بوده اون زمان و در یک زمانی تصمیم میگیره، منافع ایجاب میکنه و الی آخر و تصمیم میگیره و الی آخر روسری رو برمیداره و بعد شروع میکنه توی دادگاه میگه که آره وقتی من تصمیم گرفتم یه چنین کاری رو بکنم، آقای صادقی رفتم وارد اونجا شدم، انجمن دانشجویی، گروه دانشجویی همه به من چپ چپ نگاه میکردن، اما این آقای مهرصادقی اومد کنار من و خوش آمد گفت و خوشبش کرد و خانم محجبش اومد من رو بغل کرد و گفت ما از تو حمایت میکنیم و خوب هستی، چنم نگران نباش و الی آخر. این داستان حرفی بود که این خانم اومد شهادت. خب وقتی یه نفر شهادت میده همه میتونن اون وکیل خودش و وکیل وقتی این شهادت تموم شد قاضی گفت که خانم ما وکیل مدافع سوالی داری؟ گفت نه من سوالی ندارم. وکیل دولت گفت من سوال دارم. شروع که ازش پرسید که خانم شما آیا کی ایشون رو میشناختید؟ و ایشون اشاره میکنه که مربوط میشه به فکر کنم سالهای 2011. میگه که بین سالهای 2011 تا بعد چه شد؟ بعد میگه خب اینها برگشتن از میشیگان رفتند و من دیگه اطلاعی ازشون نداشتم. بعد وکیل دولت میپرسه خب شما آیا میدونید که ایشون چند مرتبه در این حد فاصل رفت ایران؟ میگه که نه من نمیدونم. به هر حال یه موضوع خیلی جالب بود که خب چون بسیار خب اون زمان یه چنین کاری کرده هیچ ربطی نداره، مثلا یک آدم شارلاتانی که یک چنین برنامه داشته البته که سعی میکنه همه جا خودش رو وارد بکنه و الی آخر. این داستان وکیل دولت بود. بعد 2 مرتبه وکیل مدافع با اشاره به نامه همسرش وارد اینجا شد و 2 مرتبه بیان کرد که بچه‌ها دلشون برای باباشون تنگ شده، حالشون خراب هستش و الی آخر و 2 مرتبه تقاضای آزادی موقت مشروط رو کرد که پایبند الکترونیکی بهش بزنید. ما اومدیم تمام پاسپورت‌های ایرانی بچه‌ها و زن و همش هم می‌ذاریم در اختیار شما، ایشون هیچ جایی نمیره، پاسپورت آمریکاییش هم که قبلا خودتون گرفتید و الی آخر و چه قول میدیم که استفاده از اینترنت نکنه و الی آخر. قاضی که این ریانام خب قاضی است که این کار روز اولش نیست، اشاره کرد که من چند پیروز یه دونه کسی تو این دادگاه بود پایبند الکترونیک دادن، روز بعد چند پایبندش برید و سر مرز اومد گرفتنش.
یا اینکه این فردی که میگه پاسپورتاشو میدید، خب دولت ایران اگه بخواد پاسپورت رو میذاره توی پاکت فردا واسهشون میفرسته، بس بنابراین اینها چیزی نیستش. بعد گفتم بسیار خوب، نامه‌هاش هم کنترل بکنیم و الی آخر. بعد میگفت دارید بیان میکنید که چه میدونم عدم استفاده. بعد حالا اینجا بعد این صحبت تموم شد، زمان وکیل دولت شد که بخواد مخالفت بکنه با یک چنین چیزی. فقط چند تا از نکات کلیدیش رو بیان میکنم در اینجا. یکی از حرفایی که زد که در رابطه با اون مسئله استفاده از اینترنت، گفت که خب این چه حرفیه، استفاده از اینترنت چیه، خودش نکنه، به زنش میگه، به دوستش میگه و الی آخر و الی آخر. بعد ولی فقط تعجب کردم در اونجا که وکیل دولت یه اشاره‌ای به یک چیزهای واقعی نکرد که نگاه کن، دولت ایران که برای آزادی همردیف این توی ایتالیا خبرنگار احمق ایتالیایی رو که ایران به گروگان میگیره تا بتونه آزادش کنه، این آدمی که این برای ول هست هیچ کاری در مورد آزادیش نمیخواد، هیچ اشاره به این مسئله نکرد. برای من نکته این است که حتی دادستان ها هم به یک چنین نکات ظریفی هیچ شاید عمدن سهوا و الی آخر که هیچ اشاره نداشتند. بعد خب دو مرتبه می‌بینید دادگاه آمریکا تصور میکنند که همه چیز یک فرد بیگناه مگر اینکه گناهش ثابت بشه. به همین دلیل قاضی رو کرد به وکیل مدافع و گفت که خب وضعیت مالی خانواده چطوره، احتیاج به کمک ندارن، بابا داخل زندان هستش. که این بیان کرد که نه، این خانم همسرش چنان داره کار میکنه و در ضمن روشو برگردون به افرادی که داخل دادگاه هستن و نشون داد که افراد زیادی هم خودشون رو داوطلب شدن که هر گونه کمک مالی رو به ایشون بکنند و بنابراین از این نقطه نظر هیچ گونه مسئله نیست. خب در این زمان خیلی جا داره برگردم به محیط دادگاه. خب یک دادگاه بزرگی هستش، ظرفیت حدوداً 100 نفر آدم داخل اون دادگاه هستش. حدود 30 نفر داخل اون دادگاه شرکت کرده بودن. حدود 20 نفر اینها به صورت کاملا واضح از حامیان مهدی صادقی بودن. به این علت دارم من میگم خانم‌های محجبه و آقایون با اون ظاهرهای آنچنانی. و این 10 نفر دیگه هم که اونجا بودن بر اساس برداشتی که من داشتم یا وکیلایی بودن که فقط کنجکاو بودن که داره چه اتفاق میفته، یا احتمالا ممکنه چند شاید خبرنگار، ولی من فکر می‌کنم خبرنگار بودن که از ظاهرشون میتونن بیان کنن، ولی هیچ کس دیگه اونجا نبود. بازم برمیگردم به بیرون دادگاه. زمانی که من وارد دادگاه میشدم و همچنین زمانی که داشتم خارج شدم، اونجا تظاهرات بود، چون اینجا دادگاه فدرال، پرونده‌های مختلفی داره میاد تو الی آخر، اما هیچ کسی حتی خارج از دادگاه نبود، هیچ گونه خبرنگاری نبود، هیچ کسی در موردش صحبت نمی‌کرد، هیچ گونه تظاهراتی نبود. دوباره برمیگردم به داخل دادگاه و میگم که حالا داخل دادگاه بیانات وکیل مدافع، صحبت‌های همش یک محیط و شرایطی ایجاد کرده بود که در حمایت این فرد بی زبان زندانی شده است که آزادش بکند. ببینید در اینجا من هم الان مخاطبم رو میذارم به طور کلی در مورد همه افراد و حالا در این مورد خاص، اگر کسایی علاقه‌مند هستند که در این زمینه‌ها کاری بکنن، اولا میشه پیدا کرد که جلسه بعدی دادگاه کی هستش. در ضمن کسایی که مسئول اداری و مستقیم این پرونده هستن، اسمشون رو در این صفحه میبینید. جاج دونالد کاپو، خانم اینریا تالوانی هستش. آدرس دادگاه رو در اینجا میبینید، ایمیلش هستش. البته من اگر کسایی میخوان کاری بکنند، موثرترین کار با توجه به رونده دادگاهی معمولا نامه و مدرک و الی آخر هستش. نوشتن نامه این فرد که نگاه کنید، این فردی رو که دنبال آزادیش هستن آخر چنین کردن با مردم ایران. حالا من برمیگردم که اشاره کردم که این جنایت در برابر مردم ایران چه چیزی هستش. ببینید وقتی که این پهپادها فرستاده میشه، موشک‌ها فرستاده میشه، عواقب و تاوان این رو مردم عادی میدند.
مردم عادی چگونه میدن؟ توی زمان ویزا گرفتن دارن میدن، توی زمان ورود و خروج به کشور دارن میدن. بنابراین در نظر داشته باشید اگر وارد یک فرودگاهی میشید، اگر وارد مرزی میشید، پاسپورت ایرانی شما رو دارند میبینند و سوال میکنند ازتون، نگران و ناراحت از اداره مهاجرت آمریکا نشید. تمام خشم عملتون رو در مسبب اینها بدونید. رژیم ایران، این افرادی که میان علی رغم داشتن آگاهی میان یک چنین کارایی میکنن و عواقبش رو مردم ایران خواهند داد. من ببخشید یه مسئله بسیار مهمی رو توی دادگاه به یادم اومد که من لازمه دو مرتبه برگردم و اشاره کنم. ببینید در دادگاه یک مسئله‌ای که وکیل مدعی گفت اینها اصلا لزومی نداره برن ایران، نمیخوان برن ایران، ایران کشور بدی هستش، اینها از ایران فرار کردن میخوان بچه‌هاشون اینجا بزرگ بشن و الی آخر. ولی کسی، شما به عنوان یک ایرانی میدونید که این افراد، این گونه افراد ایران براشون بهشته. این فرد محجبه، این فرد چنم من مسئله اسلام و مذهب رو در این چارچوب بیان میکنم که این فردا این عقیدهشونه، این ظاهرشونه، اونجا به راحتی میتونن زندگی کنن، درآمد $1,000,000 تو این شرایط در ایران دارند و بنابراین اما میتونن یک چنین دروغ‌هایی رو در دادگاه بگن برای که صدای دیگه ای نیست، برای کسی دیگه ای نیست که بتونه نامه‌ای نوشته باشه و بگی که داره چی می‌گذره. برمیگردم از دادگاه خارج میشم، ادامه میدم به صحبت‌های خارج. ببینید مخصوصا افرادی که در خارج کشور هستید، مخصوصا افراد تحصیل کرده، شما تک تک شما مسئولیت دارید نسبت به مردم ایران. اگر صحبت میکنید که این چنم رژیم داره پولها رو میخوره و میبره، در نظر بگیرید شما که به عنوان یک نخبه در یک دانشگاه بزرگ و معروف ایران فارغ تحصیل شدید مثل شریف و تهران الاخر، هزینه یک چنین دانشگاه‌هایی در امریکا یک چیزی حدود $200,000. این هزینه هایی که شده و شما تونستید مدرک بگیرید و خارج بشید از ایران، هزینه ها و پول های مردم ایران بوده. بنابراین نمیتونید بیایید خارج و بیان بکنید که من سیاسی نیستم. شمایی که میاد ایران مسئولیت دارید، به عنوان یک انسان مسئولیتی این دارید که حتی اگر از یک چنین چیزایی بهره برداری نکردید در برابرش موضع گیری کنید. ورود به انجمن‌های دانشجویی هم الان همینطوری که افراد مختلف میدونن، انجمن‌های دانشجویی تقریبا تمامی دانشگاه‌ها از جمله آمریکا پر شده از یک طیفی از این افراد و همچنین حتی انجمن‌های ایرانی که یک طیف وسیع، یک عده‌ای که ماموران مستقیم رژیم هستن، یه عده دیگه وارد اینجا دارن میشن به خاطری که رزومه‌شون بنویسن مثلا من رئیس انجمن اسلامی فلان دانشجوی فلان جا بودم، اما در اینجاها هیچ کاری در جهت مردم ایران نمیشم تا که چنم شاید داستاناشو قبلا مورد MIT و الی آخر بیان کردم. بنابراین مسئولیت داره که اولا یک چنین کاری بکنه و بالاتر از اون باید بدونید که یک فردی که فرد موفق هستش از لحاظ علمی در دانشگاه ال و بل چند فارغ التحصیل شده، شرکت این و اون رو درست کرده، هیچ گونه اعتبار و ارزش یک چنین کاری نداره. اتفاقا یک چنین افرادی که یک چنین موقعیت‌هایی پیدا کردن در یک چنین کشورهایی دارن زندگی میکنن، مسئولیتشون بیش از افراد دیگه ای هستش. دو مرتبه برای که این مسئله واضح بشه من میرم یک مثال بسیار بارزی بیان میکنم. یک فردی به نام خانم مریم یک چیزی خانی که اسمش هم یادم نمیاد هم الان، میرزا خانی. ببینید خیلی جا صحبت میشه این نابغه ایرانی چه کرده. ببینید به عنوان مثال دارم میگم، این فرد در ایران به عنوان یکی از دانشجوهای نخبه مدال میگیره، چون جایزه میگیره و الی آخر. یک زمانی داره میره جنوب ایران میبرنشون سر کسایی که توی جنگ کشته شدن که بازدید کنن. وقتی داره برمیگرده اتوبوس یه عده از اینها میره داخل دده و یه عده زیادی از دوستان خانم مریم میرزاخانی کشته میشه. یعنی یه فرد میدونه که چی هستش.
بعد این فرد میاد اینجا مثل بقیه افراد رژیم یا عده‌ای رو جذب میکنه باشون همکاری کنه، یه عده دیگه هم که جذب نمیشن از خداش که اینا ول کنن برن دردسر ایجاد میکنن. از جمله خانم مریم میرزاخانی بلند میشه میاد اینجا توی دانشگاه هاروارد توی بوستون و اینجا شروع میکنه دکترا گرفتن. خب بعدم جایزه هم در اینجا میگیره. مردم ایشون جایزه به این اون الی آخر. اما این فرد در زمانی که در دانشگاه هاروارد بوده ذره‌ای از این موقعیتش استفاده نمیکنه بیان بکنه که چه بر سر مردم ایران رفت، چه بر سر من و دوستانم رفت، چه زوری به سر من چنم روسری کردم. حتی زمانی که فارغ التحصیل میشه این فرد و میره به دانشگاه استنفورد و اونجا شروع میکنه به عنوان استاد کار کردن، 2 مرتبه سکوت مرگبار داره و ذره‌ای صحبت نمیکنه. برای مدت ها اصلا هیچ زمان هیچ صحبتی. بعداً معلوم میشه این برای مدت ها کارش تماس با سفارت بوده به خاطر اینکه برای بچه‌اش که حاصل ازدواجش با یه خارجی بوده بتونه پاسپورت ایرانی بگیره و بعداً به علت سرطان میمیره. چه اثری داشته این فردی که میتونست انقدر موثر باشه؟ به هر حال جان کلامم این هستش که وقتی برمیگرده به شخصیت‌های ایرانی میبایستی از اونها مطالبه گری کرد که چگونه دارید سکوت میکنید، چگونه از این چنین موقعیت‌هاتون استفاده نمیکنید برای بالا بردن صدای مردم ایران. سپاسگزارم از اینکه با صبر گوش کردید. اگر سوالی باشه با کمال میل. سپاسگزارم دکتر جان از اطلاعات جامعی که در اختیار ما و بینندگان گذاشتین و فقط خواستم بگم که خب به هر حال این سیستم یه سیستمیه که فشار میاره رو خانم و همه ما رو ترسوندن یه جوری از اینکه مثلا یه نتونیم بریم ایران یا از مسائل دیگه میترسونن و باعث میشه که بقیه ساکت بشن، مخصوصا شخصیت‌های علمی خیلی تحت فشار قرار میگیرن. ببین مثلا مثالش آقای امید کوکبی هیچ فعالیتی هم نداشت در خارج، ولی چون همکاری نکرد با جمهوری اسلامی بهش انگ جاسوسی زدن و چندین سال توی زندان بود، یه کلیهش از دست داد و انقدر بیرون سر صدا شد تا بالاخره آزادش کردن، دیگه هم راجع به صحبت نشد. یعنی همین الان هم که در ایران هست ممنوع خروجه، نمیتونه برگرده بیاد و دکتراشو تموم کنه در تگزاس. و خلاصه میخوام بگم با یک حکومت وحشی طرف هستیم که از یه طرفی درست مردم جنایت میکنه ولی یه طرف هم مردم ترسونه، یعنی بدون که بخواد کاری بکنه مردم به خاطر اون ترسی که دارن اون کارهایی که میتونن انجام بدن نمیدن. و امیدوارم که مخصوصا جامعه علمی ما مسئولتر باشه در این زمینه و این ترس‌ها رو بذاره کنار و صحبت بکنه. سپاسگزارم ازتون. اگه من یه چیز کوتاهی در این زمینه، بیشتر این ترس‌ها ترس خودسانسوری ترس نیستش. ببینید در یک زمانی که اینترنت وجود داشت یک مأمور سپاه اداره مخابرات میتونست کنترل بکنه مخابرات رو. خب قدرتی وجود نداشت ولی این فرد رو میتونست اینطوری بکنه و باعث بشه که یک کسی چنین کاری نکنه. اما ببینید هم الان به گونه‌ای شرایط به گونه‌ای که فرد میتونه اینجا فعالیت کنه، فرد میتونه اینجا کار بکنه شناختم نشه، یا فرد میتونه وارد این انجام نشه بشه مأمور رژیم برای که کنترل بکنه یک چنین جوامعی رو از اینکه یک چنین کارهایی رو نکنه. به هر حال میگم که روندهای مختلفی مخصوصا که شرایط فعلی میگم یک زمان رژیم میخواست ولی کاملا رژیم میدونه که همه الان شرایط به چگونه‌ای نمیتونه با همه. به هر حال برمیگرده به اینجا که اولا یک فرد خود باور باشه، مسئولیت پذیر باشه و اگر این ایده ها که الان شاید زمان خوبی هم باشه راهی بزنیم به هرم آزادی، ببینید هر گونه ایده‌ای که دارید در هر زمینه‌ای اگر شما بتونید به 3 نفر دیگه منتقلش کنید و از اونها بخواید که این ایده رو در ظرف 24 ساعت به 3 نفر دیگه منتقل کنن، ظرف 10 هفته یک پوششی خواهد شد در حد حدود 90,000 نفر آدم. بنابراین میبایستی این روحیه رو منتقل کرد، میبایستی هر چیزی رو که شما فکر میکنید، هر روندی که فکر میکنید که درست هستش رو به جای سکوت کردن سعی کنید منتقل کنید. سپاسگزارم از وقتتون و تایید. بدرود.